امشب در 24 جلسه ویژه کاخ سفید درباره ایران با حضور همه مقامات ارشد امنیت ملی و سیاست خارجی آمریکا. بررسی موضع ایالات متحده در دور بعدی مذاکرات با تهران، هدف اصلی جلسه امروز در اتاق وضعیت. سردرگمی بعد از اظهارات مبهم دیشب و امروز استیو ویتکاف درباره توافق هسته‌ای با ایران، توقف کامل غنیسازی یا محدودیت 3.67%. این تأکید منه، کاری که ما اشتباهی که در برجام کردیم اینجا تکرار نشه. اولین واکنش خامنه‌ای به گفتگو با آمریکا. رهبر جمهوری اسلامی میگه نباید همه چیز کشور رو به این مذاکرات گره زد. ادامه قدرت‌نمایی نظامی واشنگتن در آستانه دور بعدی مذاکرات هسته‌ای با تهران. دومین ناو هواپیمابر آمریکا هم در آب‌های خاورمیانه مستقر شد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش آکسیوس به نقل از دو منبع آگاه گفته دونالد ترامپ نشستی ویژه در اتاق وضعیت کاخ سفید درباره مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی برگزار کرده. جی دی ونس معاون رئیس جمهوری، مارکو روبیو وزیر خارجه، پیت هکست وزیر دفاع، مایک والتز مشاور امنیت ملی کاخ سفید، استیو ویتکاف نماینده ویژه ترامپ و جان راتکلیف رئیس سازمان CIA و سایر مقامات ارشد دولت در این جلسه حضور داشتند. دقایق پیش هم کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید گفته که پیش از این جلسه دونالد ترامپ در گفتگوی تلفنی که با سلطان عمان داشته تاکید کرده برنامه هسته‌ای ایران باید از طریق مذاکره تموم بشه. The maximum pressure campaign on Iran continues. کارزار فشار حداکثری علیه ایران همچنان ادامه داره، اما همونطور که میدونید رئیس جمهور به وضوح گفته که خواستار گفتگو و مذاکره با ایرانه، در حالی که تاکید کرده ایران هرگز نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. امروز رئیس جمهور با سلطان عمان صحبت کرد که به برگزاری این مذاکرات کمک کرده. رئیس جمهور از او برای میزبانی اولین دیدار مستقیم بین آمریکا و ایران قدردانی کرد و بر ضرورت پایان دادن به برنامه هسته‌ای ایران از طریق مذاکرات تاکید کرد. دو رهبر همچنین درباره عملیات جاری ایالات متحده علیه حوثی‌ها گفتگو کردند و رئیس جمهور خاطر نشان کرد که حوثی‌ها تا زمانی که حملاتشان به حمل و نقل دریایی در دریای سرخ را متوقف نکنند هزینه سنگینی خواهند پرداخت. همونطور که میدونید مذاکره بعدی بین استیو ویتکاف و نماینده ایران برای روز شنبه تنظیم شده. چون این مذاکرات هنوز در جریانه چیز بیشتری برای گفتن ندارم. در همین حال استیون ویتکاف نماینده ویژه دونالد ترامپ در امور خاورمیانه و رئیس هیئت آمریکایی در مذاکرات با جمهوری اسلامی در حساب اکسش نوشته هر گونه توافق احتمالی با جمهوری اسلامی باید مطابق با سیاست‌های دونالد ترامپ تنظیم بشه. به گفته استیو ویتکاف توافق با ایران فقط با موافقت آقای ترامپ نهایی میشه و هر گونه توافق نهایی باید چارچوبی برای صلح، ثبات و شکوفایی در خاورمیانه باشه. نماینده ویژه ترامپ تصریح کرده ایران باید غنیسازی و تسلیحات هسته‌ایش رو متوقف و نابود کنه. خبرنگارمون اردوان روزبه از مرکز شهر واشنگتن و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستن. سمیرا، با تو شروع کنیم و جلسه‌ای که دقایق پیش در پشت سر تو در اتاق وضعیت صورت گرفت در مورد ایران چه جزئیاتی می‌دونیم؟ فرداد، این یک خبر اختصاصی است از وبسایت خبری آکسیوس که امروز در اتاق وضعیت در کاخ سفید یک جلسه‌ای برگزار شده در سطح مقامات ارشد ایالات متحده. آقای ترامپ دعوت کرده از وزیر خارجه مارکو روبیو، آقای ونس بوده، آقای ویتکوف نماینده آقای ترامپ در امور خاورمیانه بوده، آقای راتکلیف رئیس CIA بوده. مقام‌های ارشد همگی بودند و صحبت کردند راجع به موضعی که ایالات متحده در روز شنبه در قبال ایران خواهد داشت، موضعی که موضعی که ایالات متحده در رابطه با کلیت گفتگوها با جمهوری اسلامی میخواد اتخاذ بکنه. این هم برمیگرده به مسائلی که در این چند ساعت گذشته پیش آمد، به ویژه بعد از گفتگویی که آقای ویتکاف با آقای هنیتی از تلویزیون فاکس کرد. اونجا مسائلی پیش آمد که هرچند خود آقای ویتکاف بدتر آمد، صبح امروز یک توییت دیگری نوشت تا یه حدودی اون رو روشن کرد، ولی همه اینها نشون میده که یک مقداری بحث‌های داخلی به نظر میرسه در بدنه
دولت ترامپ وجود داره و جلسه هم که در اتاق وضعیت برگزار شده نشان از همین گفتگوهای داغ بین طیف‌های مختلف فکری در دولت ترامپ داره. اما آقای ویتکاف در گفتگو با آقای هنیتی از تلویزیون فاکس چه گفت؟ بریم بخش بسیار کوتاهی از این گفتگو رو بشنویم. فرداد. آنها نیازی به غنیسازی بیش از 3.67% ندارند. در برخی موارد غنیسازی تا 60% و در موارد دیگر تا 20% انجام شده. این پذیرفتنی نیست. همچنان با سمیرا قرایی هستیم در کاخ سفید و اردوان روزبه از مرکز شهر واشنگتن. اردوان، چه جزئیات دیگری میدونیم در مورد موضعی که الان ایالات متحده آمریکا داره در آستانه دومین جلسه دیدار ویتکاف و عراقچی؟ موضوع مهم اینه که اون چیزی که به نظر میرسه، همونجوری که آقای ترامپ هم گفته، ترجیح بر این هستش که در مذاکرات با جمهوری اسلامی به یک نتیجه برسن. اما به نظر میرسه همه این گزینه‌هایی نیستش که روی میز هستش. ورود ناو USS وینسن در منطقه خاورمیانه، یعنی ورود به خلیج عدن و گزارش‌های رصدهایی که داره نشون میده این ناو پیش از ورود در منطقه تمرین‌های مختلف عملیاتی رو برای نشست و پرواز F-35 و F-18 رو داشته و همچنین گروه ضربتی که این ناو رو داره همراهی می‌کنه، یعنی دست کم 4 ناو جنگی کاملا مدرن و آماده عملیات با تجهیزاتی که قبلا بارگذاری شده و همچنین گزارش‌هایی که در ارتباط آماده سازی ترومن USS ترومن برای مهماتش و اتفاقاتی که داره آماده میشه و همچنین حضور B-2ها در دیگو گارسیا همه نشون میده که برگ دومی هم روی میز هستش. اما این فقط مسئله ایالات متحده آمریکا نیست، نگرانی دیگری هم وجود داره. در واقع هفته‌نامه نیوزویک در گزارش خودش امروز اشاره کرده که جمهوری اسلامی هم بیکار نشسته. فرماندهان سپاه اعلام کردن آماده هستن که در صورت ضرورت اقداماتی انجام بدن. نیوزویک داره میگه که جمهوری اسلامی داره برنامه‌ریزی میکنه تا اولین هدف احتمالی خودش، یعنی مرکز عملیاتی ایالات متحده آمریکا، یعنی دیگو گارسیا رو بخواد مورد هدف قرار بده. البته تحلیل هایی که همچنین کارشناسان FDD در این گفتگو با نیوزویک داشتن تاکید میکنن فاصله دیگو گارسیا تا ایران حدود 2500 تا 3000 مایل هستش و در عمل ممکنه چنین شرایطی وجود نداشته باشه به طور مستقیم بزنن. اما جمهوری اسلامی در تلاش هستش که آماده سازی بیشتری برای بهره‌وری موشک‌های خرمشهر 4 و موشک‌های زمین به هوای ابو مهدی که پیش از این آماده کرده بودن و همچنین از یک کلکی که چندین بار تا حالا استفاده کردن، یعنی کشتی‌های تجاری که پهپادهای پرتابه‌ای رو با خودشون هم کنن بخوادن این منطقه رو هدف قرار بدن. همچنین گزارش‌ها حاکی از این هستش که در تنب بزرگ و تنب کوچک و ابو موسی هم موشک‌های میانبردی رو جمهوری اسلامی آماده کرده که نشون میده اونها هم بر این باور هستن که ممکنه همه چیز در میز مذاکره حل نشه. بر اساس خواسته هایی که جمهوری اسلامی داره، همونجوری که گاردین هم امروز اشاره کرده، جمهوری اسلامی تمایلی به خارج کردن سوخت‌های تولید شده خودش با حدود خلوص 60% از کشور نیست، یعنی مایل نیستش این کار انجام بشه. با چنین شرایطی همونجوری که روسیه هم اعلام کرده ممکنه آمادگی گرفتن اینها رو نداشته باشه. یک بنبست بزرگ برای راه حل مناقشات بر روی میز مذاکره وجود داره. اینکه به رغم اینکه آقای ترامپ تاکید میکنه جمهوری اسلامی به هیچ وجه نباید امکانی برای تولید سلاح هسته‌ای داشته باشه، اما جمهوری اسلامی میگه آنچه که تولید کرده تا الان میخواد نگه داره. نیوزویک تاکید میکنه، میگه که جمهوری اسلامی مایل هستش که این اشتباه رو نکنه که در سال 2015 کرده و ترجیح میده که همه امکانات خودش رو آماده نگه داره. اما ناوهای آمریکایی در منطقه و همچنین آماده سازی که داره انجام میشه و همچنین آمادگی که در دیگو گارسیا وجود داره نشون میده که آقای ترامپ مصمم هستش که اگر اتفاقات در ظرف چند روز آینده به طور مشخص در میز مذاکره و با مذاکرات حل نشه، قطعاً گزینه برتر دیگر، یعنی گزینه نظامی هم روی میز باقی بمونه.
همین الان که داریم صحبت میکنیم ممنونم از هر دو شما. اردوان روزبه در مرکز شهر واشنگتن و سمیرا قرایی در کاخ سفید. همزمان در جای دیگری در واشنگتن دی سی سخنگوی وزارت خارجه آمریکا تمی بروس داره در مورد ایران صحبت میکنه. همین لحظات پیش خبرنگار بی بی سی از او در مورد اظهارات دیروز آقای ویتکاف پرسید که حرف از غنیسازی 3.6% زده بود. خانم بروس گفته که اشاره او به توقف کامل غنیسازی در ایران هست. همچنان او داره در مورد ایران صحبت میکنه. اجازه بدید کوتاه بخشی از صحبتاشو بشنویم. Mahmoud Abbas had sent a letter to Secretary Rubio trying to open up the door to get certified that the pay for slay program has been ended by the Palestinian Authority. I know you're not going to comment on that correspondence, but in a broader perspective, the State Department is not exactly doling out foreign aid with any enthusiasm at the moment, and the purpose of ending pay for slay would be to restart foreign aid to the Palestinian Authority. So does the State Department have any appetite at this point to start that process if the end result is no foreign aid? خب سوالا در مورد ایران تموم شده. الان دارن در مورد مسائل دیگر خاورمیانه از اون میپرسند، ولی به مجرد اینکه دوباره در مورد ایران صحبتی بشه حتما شما رو هم در جریان میذاریم. در ادامه برنامه هم به این موضوع خواهیم پرداخت که از مصاحبه دیشب استیو ویتکاف با شان هنتی در شبکه فاکس نیوز تا امروز که توییتی از او در مورد غنیسازی منتشر شده پامات زیادی به وجود آمده که آیا 3.67% میزانی است که ایالات متحده در مذاکرات احتمالی با طرف ایرانی خواهد پذیرفت یا اصولاً غنیسازی اورانیوم منتفی است از منظر آمریکایی ها. در ادامه برنامه به این موضوع می‌پردازیم. اما علی خامنه‌ای در نشست با مسئولان ارشد سه قوه در اولین واکنش به مذاکره جمهوری اسلامی و آمریکا در عمان گفته اشتباهی که در برجام انجام شد نباید در این مذاکره تکرار بشه. رهبر جمهوری اسلامی گفته به این مذاکرات نه به صورت افراطی خوشبینه و نه به صورت افراطی بدبین. به این گفتگو هم نه به صورت افراطی خوشبین باشیم نه به صورت افراطی بدبین باشیم. اینا بالاخره یه کاری است، یه حرکتی است، تصمیم گیری شده داره اجرا میشه و در این قدم های اول هم خوب حرکت شده، خوب اجرا شده. بعد از این هم بایستی کاملا با دقت دنبال بشه. خطوط قرمز مشخصه، برای طرف مقابل هم مشخصه، برای ما مشخصه و دنبال بشه مذاکرات به شکل خوب. ممکنه به نتیجه برسه، ممکنه نرسه. نه خیلی خوشبینیم نه خیلی بدبینیم. به طرف مقابل البته خیلی بدبین، طرف مقابل رو قبول نداریم، میشناسیم طرف مقابل. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک چطور ترجمه می‌کنید حرفای رهبر جمهوری اسلامی رو؟ والا به نظر میاد که همون رویکردی که در مقابل برجام داشت و رهبر جمهوری اسلامی پیش گرفته، یعنی در این حال که صحبت از خطوط قرمز میکنه ولی گویی که یه سوم شخصی هست که تأثیری در این پروسه نداره و به عنوان یه نظاره‌گر نشستن و اونجا دارن میبینه که حالا بقیه دستن در کاران چه کاری میکنن. این به نظرم نشون میده که یه عدم پذیرش مسئولیتی که خب قبلا همین رو در دوران برجام شاهدش بودیم، به گردن بقیه انداختن و وایسادن این که آیا حالا به هر حال میشه کاری کرد یا نه، و این نشون از این داره که اون شجاعت و درایتی که لازم هست در این مقطع بسیار حساس به خرج داده بشه. شاید بشه از این فرصت استفاده کرد و اینکه درگیری یک وضعیت نظامی و درگیری نظامی نشه ایران ممکنه خیلی هم اولویت چندانی نداشته باشه، ولی در این حال اگر که اون چیزهایی که جمهوری اسلامی میخواد آقای ترامپ حاضر باشه بپردازه یه میزانی از امتیازات رو، به نظر میاد که مخالفت جدی رهبر جمهوری اسلامی نداشته باشه. ولی به نظرم جالب ترینش اینه که اصولا به عنوان یک نظاره‌گر اوضاع و نه یک فردی در رأس هرم قدرت که تأثیر مستقیم داره در راهبرد سیاست خارجی جمهوری اسلامی در مورد موضوعات حرف میزنم. اینکه کم اهمیت نشون داد تا اندازه مذاکرات رو چطور می‌بینید؟ گفتش که وزارت خارجه جمهوری اسلامی 10 تا کار دیگه داره، حالا وسط اینها یه مذاکراتی هم در عمان در جریانه. اصلا این موضوع رو که زندگی میلیون‌ها ایرانی و سرنوشت حتی شاید جمهوری اسلامی گره خورده به مذاکرات رو به نظر نمیاد که جدی گرفته باشه. به دلیلی که
خب فکر میکنم همونطور که توی اون سخنرانیش هم اشاره کرده بود، حمله نظامی رو با سقوط جمهوری اسلامی اینها برابر نمیبینن. یعنی فکر میکنن که برای بعد از حمله نظامی و احیانا بروز ناآرامی های مردمی آمادگی دارن برای سرکوب مردم و درگیری محدود نظامی، حالا هر چقدر هم وسعت زیادی داشته باشه براشون دغدغه اصلی نیست. و اینکه خب این نکته‌ای که اینجا هست که اتفاقا نشونه داره از ریشه مشکلات اینه که آیا واقعا مشکلات ایران و جمهوری اسلامی فقط به تحریم‌ها برمیگرده؟ عملا توی این سال‌ها ما دیدیم که نه، یعنی پول‌های زیادی گم شده از توی مملکت که ربطی به تحریم‌ها نداشته. مدیریت‌های ناموفق، فساد، اینا لزوما تاثیر مستقیم یا غیر مستقیم تحریم‌ها هم نبوده، بلکه مدیریت ناموفق و فساد و این شیوه اداره کشور بوده که باعث شده. بنابراین اگر در دنیای واقعی بودیم، دنیای واقعی ما اینطور می بود که ما یه سری مدیران کارآمد، رهبران کارآمدی داشتیم که داشتن کارهای دیگه می‌کردن برای اینکه چرخ اقتصاد به چرخ سیاست به چرخ اوضاع مملکت رو به بهبود باشه و دست کسانی که این شرایط رو ایجاد کردن قطع می‌کردن از وضعیت، ممکن بود حتی مذاکرات با آمریکا اهمیت چندانی پیدا نمی‌کرد. در اون راستا اتفاقا به نظرم به ریشه ماجرا فساد در حاکمیت و ناکارآمدی حاکمیت اشاره میکنه آقای خامنه‌ای که درسته. به نظر من همه چی تقصیر آمریکا و تحریم‌های آمریکا نیست و خب در این حال هم این درگیری‌ها و مشکلات با آمریکا رو اونا به نظر نمیاد، حالا درست یا غلط، ببینن که با وجود جمهوری اسلامی و ادامه و بقایش خیلی منافاتی داشته باشه. یک ابهاماتی هم به نظر میرسه که در تیم آمریکایی ها وجود داره. دیشب وقتی که آقای ویتکاف با شان هنتی در فاکس نیوز صحبت کرد، حرف از این زد که ایران به غنیسازی بالای 3.67 نیازی نداره چون مصارف صلح‌آمیز نداره. الان دوباره در توییترش مطلب دیگری منتشر کرده که ایران باید غنیسازیش رو به طور کامل کنار بذاره. لینزی گرام سناتور محافظه‌کار هم حرف او رو دوباره تکرار کرده. این چه سیگنالی داره میده به طرف ایرانی؟ ببینید، حرف لینزی گرام یا افراد خارج از حتی کابینم نه، آقای ویتکاف فکر می‌کنم در حال حاضر و خود آقای ترامپ مهمترین سیگنال‌ها رو میفرستن که این وضعیت اتفاقاً خب سیگنال‌های متناقضی میفرسته، چون زمان کوتاهه. یعنی آقای ترامپ کسی نیست که خیلی صبر بکنه واسه اینکه قرار باشه مذاکرات نتیجه بده. یعنی من فکر می‌کنم ظرف 1-2 هفته آینده مشخص میشه که آیا امیدی هست یا اینکه نه، واقعا ما با یک شرایط بحرانی مواجه میشیم. ولی خب بعد از مصاحبه دیشب آقای ویتکاف، اینجا لابی‌های اسرائیلی و راست واقعا شروع کردن به سر و صدا. حالا اینکه چقدر این لابی‌ها روی آقای ترامپ تاثیر بگذارن یا اینکه واقعا فعلا یکی از شیوه‌هایی که آقای ترامپ جلو میبره اینه که سعی میکنه که سیگنال‌های متناقضی بفرسته و شرایط رو پرآشوب جلوه بده و بعد بتونه بگه که حالا یک دیلی به دست اومد یا دیل به دست نیومد. منتها اگر که در پشت پرده و در واقعیت مذاکرات مشخص نباشه که اون حد یقف کجاست، یعنی بالاخره آقای ترامپ میخواد که غنیسازی بکنن، حاضره به میزانی از غنیسازی رضایت بده یا نه، و اینکه خب اگر که به 3.6 دارن رضایت میدن که در واقع مینیمم اون چیزی که در برجام بود، چه چیزهای علاوه بر برجام، حالا بند غروب مکانیزم ماشه است، مانیتورینگ، چه چیزی رو میخواد اضافه بکنه که و در مقابلش چه امتیازی بالاتر از برجام حاضر به ایران بده. و به علاوه یه حرف دیگه دیروز آقای ویتکاف در مصاحبه زد که خیلی توی اون ماجرای 3.6 یه ذره گم شد، این که در مورد موشک‌ها صحبت کرد. ما هنوز باز نمیدونیم که آیا مفاد مذاکره قرار فقط در مورد هسته‌ای باشه یا مسئله موشک‌ها هم دخیله. اینها اگر در عرصه عمومی خیلی مهم نیست، برای اینکه حالا گزارش‌هایی میشه، این لابی‌ها کار میکنن، رسانه‌ها و روایت‌ها ممکنه با چالش مواجه بشن، ولی اگر پشت پرده اینها مشخص نباشه، عملاً به معنیه که دولت آقای ترامپ و خود آقای ویتکاف مشخصاً نمیدونن چی میخوان و خب این عملاً با توجه به اینکه وقت مذاکرات محدوده به بنبست میکشونه و گزینه دیگه جز گزینه نظامی رو معتبر نمیگذاره که بمونه. و یه نکته آخرم اشاره بکنم، این در مورد روسیه هم حتی تا یه حدی قبل از جنگ اوکراین صادق بود.
رهبران سیاسی بعضی وقتا یه کارهایی میکنن که لاجرم یه اتفاقاتی رو با خودش به همراه میاره، حتی اگر قصد اولیه‌شون این نبوده. این آرایش نظامی که امریکا داره جلو میره اگر کماکان ادامه داشته باشه، سخت میشه توجیه کرد که خب همه اینها رو ببرن جلو و اگر اون دیلی که 100% حالا با فشار لابی ها یا خود آقای ترامپ بهش نرسن، حاضر باشن که کوتاه بیان و عقب بشینن. بنابراین من فکر می‌کنم مهمترین سوال اینه که آیا واقعا اجندای مذاکرات مشخص شده که قرار راجع به چی صحبت بکنن؟ موشکی آیا درش هست یا نه؟ چون دیشب آقای ویتکاف بهش اشاره کرد و مسئله غنی‌سازی و حد غنی‌سازی، اینها اگه در پشت پرده مشخص نشده باشه، عملا این مذاکرات میشه انتظار داشت که در آینده نچندان دور با شکست مواجه بشه. ولی اگه نه اون چیزهایی باشه که دیشب در مصاحبه گفت، به نظرم شاید اولین بار در طی 8 سال گذشته که یه احتمال حداقل بالقوه هست که جمهوری اسلامی آمریکا بتونه با هم یه مذاکراتی داشته باشن که به یک نوع توافق شاید حداقل در میان مدت با دوام برسه. منتها خب اگر بزرگیه، چون شرایطو نمیدونم. ممنونم از شما. ممنونم. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن دی سی با ما. اما دقایق پیش نخست وزیر اسرائیل با اشاره به تصویر منتشر شده در وبسایت علی خامنه‌ای گفته اسرائیل برخلاف شعارهای جمهوری اسلامی حذف نخواهد شد. بنیامین نتانیاهو گفته آنچه باید حذف بشه محور ترور ایران و برنامه تسلیحات هسته‌ایش. Today the dictator of Iran, the Ayatollah Khamenei, posted this. امروز دیکتاتور ایران این پوستر رو منتشر کرده با این عنوان که چرا باید رژیم صهیونیستی اسرائیل از منطقه حذف بشه. رهبر ایران در حالی که با آمریکایی‌ها مذاکره میکنه تصویری رو منتشر میکنه که در اون توضیح داده چرا اسرائیل باید نابود بشه. گستاخانه ترین چیز در این مورد اینه که او این موضوع رو در حالی مطرح میکنه که ظاهرا در حال مذاکره برای صلح با آمریکاست. اسرائیل حذف نخواهد شد. آنچه باید حذف بشه محور ترور ایران و برنامه تسلیحات هسته‌ایشه، نه فقط به خاطر اسرائیل بلکه به خاطر کل منطقه ما و به خاطر صلح در جهان. Not only for the sake of Israel, but for the sake of our entire region and for the sake of peace in our world. الکس وطنخواه، مدیر برنامه ایران در سازمان خاورمیانه در واشنگتن به ما پیوسته. آقای وطنخواه، موضع اسرائیلی ها رو الان چطور می‌بینید؟ به نظر میسه که آقای نتانیاهو در موقعیت پیچیده‌ای قرار گرفته، چون بعضی از سیگنال هایی که از طرف به خصوص استیو ویتکاف به گوش میرسه به نظر میرسه که شاید حاضر باشه امتیازاتی به تهران بده و این شاید متفاوت باشه با اون چیزی که آقای نتانیاهو میخواست. هرچند باید تصریح بکنم که آقای ویتکاف هم حرفاش همش یک چیزی نمیمونه. میبینیم از دیشب تا امروز کلی تغییر موضع داده. بله، ببینید این حرفایی که آقای نتانیاهو، حالا من نمیخوام طرفداری از آقای نتانیاهو کنم، شما خیلی میتونید انتقاد کنید از شخص ایشون، سیاستاش در به خصوص در غزه و غیره، ولی حرفی که راجع به ایران و آقای خامنه‌ای زده واقعا نمیشه ازش انتقاد کرد، چون میگه علنا داره واقعیت میگه کشوری هست به نام جمهوری اسلامی که میگه ای دنیا از من نگران نباشید، من کار بدی نمی‌کنم، برنامه هسته‌ای من خطری نداره. از یه طرفم میگه اسرائیل کشور 9 میلیونی عضو سازمان ملل باید نابود بشه. خب اینجا نشون میده به نظر من آقای خامنه‌ای واقعا باید گفت در تیم آقای نتانیاهو بازی میکنه، چون حرفی که خامنه‌ای میزنه کمک به اونایی که میکنن که در واشنگتن و غیره میگن آقا روی جمهوری اسلامی حساب باز نکنید. جمهوری اسلامی دروغ میگه، هرچی هم میگه داره وقت میخره، برنامه‌اش هم اینه که سلاح اتمی به دسترسی داشته باشه، بعد بیاید چه بلایی سر منطقه خواهد آورد. این دشمنان دیپلماسی تو واشنگتن و جای دیگه در غرب اینو میگن. آقای خامنه‌ای من نمیدونم، شما نشون دادید مونتاژ قبلا، ایشون چرا فکر کردن مردم نمیفهمن؟ همه کاره کشور این آقا، تمام سیاست‌ها دستش بوده، بعد میاد میگه من کاری نیستم، بریم مذاکره چی میشه. نه، ببینید اگه میخواید مذاکره جایی بره، همین الان آقای خامنه‌ای حرفایی که راجع به اسرائیل و نمیدونم آمریکا از منطقه باید برید باید عوض بشه. شما نمیتونید هم برید به توافق برسید، هم برید شعار بدید و سنگ بندازید، همون بلای سر برجام دوباره خواهد اومد. حتی اگر اینا به توافق جدیدم برسن، 1 سال 2 سال 3 سال بعد دوباره نابود میشه. اینجوری نمیشه مملکت رو مدیریت کرد، اینجوری نمیتونی شما سرمایه گذاری خارجی به ایران بیاری. من میگم واقعا آدم نمیدونه راجع به آقای خامنه‌ای چی بگه، برنامه‌اش چیه.
آقای وطنخواه، اگر حالا یک توافقی صورت بگیره، اگر اظهارات دیشب آقای ویتکاف رو معیار قرار بدیم، شاید چیزی شبیه به برجام اما بدون محدودیت زمانی، یعنی نتونه ایران 10 سال 15 سال دیگه دوباره غنیسازی بالای 3.5% انجام بده. آیا به نظرتون این چیزی هست که اسرائیلی ها رو متقاعد و راضی بکنه؟ ببین فردا جان، واقعیت اینه که اسرائیل تنها نمیتونه برنامه هسته ایران رو نابود کنه. به خاطر همین حالا اسرائیل بخواد نخواد باید با آمریکا دست به دست باشه. این یه واقعیتی که برای اسرائیلیا مهمه. حالا آقای نتانیاهو هرچی هم بخواد جلوی تلویزیون بیاد حرف دیگه بزنه، از نظر عمل نمیتونه تنها اسرائیل این کارو کنه تا اونجایی که من میدونم. حالا یه بحث دیگه هم داریم اینجا. اگرم ایران واقعا میخواد سیاست خودشو تغییر بده، چون الان تو منطقه واقعا شکست بعد از شکست، مملکتی که مردمش دیگه واقعا وضع اقتصادی به اینجا رسیده، اگه این آقایون تو این نظام بخوان تغییر راه بدن، جای دیگه برن، نمیتونن فقط تمرکز کنن رو برنامه هسته‌ای. باید قبول کنن، حالا علنا یا غیر عملی، و قبول کنن که باید تو منطقه اتفاقاتی بیفته. مثلا شما اگه فردا نمیخواد بیاید علنا اعلام کنید که دیگه پشت حوثی‌های یمن نیستید، ولی نشون بدید که این موشک‌هایی که حالا از ایران میگن به یمن میره، این دیگه نره، این ترافیکو جمعش کنن. خب ممکنه برای آمریکایی‌ها کافی باشه. فقط میخوام اینو بگم، اینی که فقط ما تمرکز کنیم رو برنامه هسته‌ای، بگیم یه توافق جدید تمام چیز خوب حل میشه، این واقعیت نداره. ایران باید این گفتگو رو به جای اینکه بخوان آمریکایی‌ها رو خرابشون کنن، بگن آقای ترامپ 10 سال خودشو گذاشت سر کار، آخرم اومد به برجام، این اشتباه، این راه حل نیست. آقای ترامپ باید خودشو برنده نشون بده تو واشنگتن. ایرانی که باید کمک کنه آقای ترامپ برنده بشه تو واشنگتن. آقای وطنخواه، شما مدت هاست دارید وضعیت ایران رو رصد میکنید. سازمان شما هم، نه فقط شما، بسیاری تحلیلگران دیگه داره که ایران رو با جزئیات دنبال میکنن. باور خودتون، باور شخصیتون چه است؟ امیدی میبینید برای به نتیجه رسیدن این مذاکرات، یا فکر میکنید رویارویی شاید با تأخیر اما اجتناب ناپذیره؟ واقعا نمیدونم فردا جان. ببین واقعیتش اینه که آقای ترامپ دنبال جنگ نیست. واقعا کسی که تمام تاریخچه سیاسیش ضد جنگ بوده. از یه طرف هم ایرانی‌ها واقعا از جنگ میترسن. جمهوری اسلامی میدونه که آینده نظامش بسته به این موضوعه. ولی ما جنگ ایران عراق هم دیدیم. 8 سال ایران رفت جنگیدی که بعد 2 سال میتونست تمومش کنه. 8 سال جنگیدن، 200,000 تا ایرانی هم تو همون جنگ هم بیخودی مردن. واقعا نمیشه پیش بینی کرد. آقای ترامپ هم که خدا رو شکر 1000 تا اینجا دعوا را انداخته، ممکنه بخواد افکار رو عوض کنه، یه جنگ را بندازه. نمیشه واقعا پیش بینی کرد. ولی در کل بخوام نگاه کنم، ترامپ دنبال جنگ نیست، ولی باید تو این بازی برنده بشه. و اگه جمهوری اسلامی بخواد ضایعش کنه، ترامپ زیر بار نخواهد رفت. ممنونم از شما. الکس وطنخواه، مدیر برنامه ایران در سازمان خاورمیانه در واشنگتن. مرسی. همونطور که پیشتر اشاره شد، خبرگزاری آسوشیتد پرس نوشته ناو هواپیمابر USS کارل وینسون به عنوان دومین ناو آمریکایی در آبهای خاورمیانه در دریای عرب و نزدیک جزیره‌ای در یمن مستقر شده. تصاویر منتشر شده توسط نیروی دریایی آمریکا نشون میده از عرشه ناو وینسون در روزهای اخیر برای پرواز جنگنده‌های F-35 و FA-18 برای حملات علیه حوثی‌ها استفاده شده. همزمان نشریه نیوزویک هم نوشته که جمهوری اسلامی در حال برنامه‌ریزی برای هدف قرار دادن این پایگاه در صورت حملات آمریکاست. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، همین الان هم منطقه پر است از تجهیزات آمریکایی، نه فقط در خاورمیانه بلکه دورتر در اقیانوس هند هم همینطور. این ناو هواپیمابر جدید چه ظرفیتی اضافه میکنه برای آمریکایی‌ها؟ بله، همونطور که فرمودید امکانات زیادی وزارت دفاع آمریکا داره به منطقه خاورمیانه وارد میکنه و ناوگروه هواپیمابر کارل وینسون هم یکی از اونها هست. اهمیت خیلی زیادی داره از این جهت که 3 اسکادران هواپیمای جنگنده F-18 و 1 اسکادران هواپیمای تهاجمی جنگ الکترونیک E-18 رو به اضافه 1 اسکادران F-35 که خب ویژگی‌های خاصی داره، میتونه از در مقابل رادارهای دشمن ویژگی پنهانکاری داره، وارد منطقه کرده، به اضافه 1 ناوشکن موشک انداز با توانایی دفاع موشکی و همینطور 1 ناو موشک اندازی که مسئولیت کنترل نبرد هوایی رو، پدافند هوایی رو بر عهده داره. این ناوگروه
وارد منطقه سنتکام شده و همکنون در نزدیکی جزیره سوکاترا در دهانه خلیج عدن مشغول مأموریت هست و فکر می‌کنم از دیشب مأموریت جنگیش رو روی یمن، منطقه غربی یمن تحت تسلط حوثی‌ها شروع کرده و در کنار ناو ترومن داره عملیات جنگی انجام میده. بسیار ناو توانایی هست، همونطور که عرض کردم یکی از معدود ناوهای هواپیمابر آمریکایی هست که جنگنده F-35C میتونن از روش نشست و برخاست بکنن. اگر لازم بشه که علیه ایران مورد استفاده قرار بگیره این ناو، طبیعتاً F-35 به خاطر اینکه میتونه به شبکه‌های پدافندی و راداری نفوذ بکنه قابلیت زیادی داره. بمب‌های سنگرشکنه میتونه در داخل این بمب هواپیما 2 بمب حمل بکنه و در برد خودش که حدود 1200 کیلومتر هستش این سلاح‌ها رو مورد استفاده قرار بده. مثلا برای حمله کردن به یه پایگاه موشکی نزدیکی شیراز مثلا میتونه خیلی کارایی داشته باشه. با سوختگیری هوایی خب این قابلیت‌ها بیشتر هم میشه. ناو ترومن که 1 ماه مأموریتش تمدید شد، یعنی قرار بود که در ابتدای ماه اپریل ناو گروه هواپیمابر ترومن که الان مدتی هست در دریای سرخ مأموریت انجام میداده برگرده با پایگاه خودش در نورفولک ویرجینیا، ولی وزیر دفاع 1 ماه تمدید کرده این تا آخر اپریل. حالا باید دید که این شرایطی که الان ما 2 ناوگروه هواپیمابر در کنار تمام امکانات دیگه به ویژه 6 بمب افکن بیدو در منطقه داریم باقی خواهند ماند، یا اینکه تشخیص میدن که این ناوگروه ترومن باید در انتهای ماه آوریل به اقیانوس آرام، اقیانوس اطلس و پایگاه خودش در ویرجینیا برگرده، یا اینکه نه این 2 ناو نگه دارن. برداشت من از اون چیزی که میبینم این هستش که به احتمال خیلی زیاد ناوگروه ترومن در انتهای ماه آوریل از منطقه خارج خواهد شد. حالا این مقداری به روند مذاکرات هم بستگی داره. شاید بخوان با این کار در حقیقت یک سیگنالی به ایران بدن که ما داریم از سطح تنش‌ها کم میکنیم، ولی واقعیت اینجاست که ناوگروه هواپیمابر جرالد فورد که جدیدترین ناو هواپیمابر و پیشرفته‌ترین ناو هواپیمابر آمریکا هست الان مدتی است که به شدت داره در آب‌های ساحلی شرق آمریکا آموزش تمرین میکنن هواپیمای جنگندهشون. قبل از اون هم هواپیمای این ناو که 4 اسکادران F-18 بودن در پایگاه فلان نوادا آموزش‌های ویژه‌ای، تمرین‌های ویژه‌ای برای مقابله با هواپیمای بدون سرنشین کردن. در نتیجه میشه انتظار داشت با توجه به تمرین‌های خاص منطقه دریای سرخ و مقابله با این درون‌های حوثی‌ها، حالا شاید هم ایران این آموزش‌ها در حال انجام هست. برداشت من این هستش که ناوگروه فورد به زودی به منطقه خاورمیانه اعزام خواهد شد و ممکنه جانشین ترومن بشه. ولی اگر تصمیم بگیرن که اقدامات نظامی علیه ایران انجام بدن، وجود 3 ناوگروه هواپیمابر توانایی بسیار قابل ملاحظه‌ای رو برای سنتکام و فرماندهان سیاسی نظامی آمریکایی به وجود میاره، چیزی که صرفاً در زمان عملیات جنگی عمده مثل حمله به افغانستان، حمله به عراق و آزاد کردن کویت چنین تعداد ناوهای هواپیمابری سابقه داشته در منطقه. آقای ندیمی، طبیعتا تمرکز زیادی الان روی تهدیدات ایالات متحده علیه جمهوری اسلامی هست، اما خب مواضع حوثی‌ها هم چپ و راست داره توسط آمریکایی‌ها مورد حمله قرار میگیره. در عین حال دولت مورد تایید جامعه جهانی یمن هم به نظر میرسه که یورش جدیدی رو علیه حوثی‌ها داره ترتیب میده. چقدر این تحرکات اخیر به خصوص این ناوی که الان در سواحل نزدیکی سواحل یمن هم هست ممکنه نشانه این باشه که حوثی‌ها دارن وارد یک مرحله جدیدی میشن که ممکنه آمریکا و دولت رسمی یمن بخواد کارشون رو تموم کنه؟ بله، این نکته خیلی جالبیه که حملاتی که از 15 مارس علیه حوثی‌ها شروع شده در حقیقت بدون اینکه حوثی‌ها حملات خاصی نسبت به کشتی‌رانی انجام بدن به صورت پیشگیرانه داره صورت میگیره و 24 ساعته داره این بمباران ها انجام میگیره. بسیار عملیات موثری هستش علیه حوثی‌ها و میتونه توانایی جنگی اونها رو در صورتی که
دولت قانونی یمن در کنار نیروهای ائتلافی اگر اماراتی ها یا عربستان بخوان پشتیبانی از اونها بکنن میتونن که تا حدی این قابلیت رو کم کرده، ضربه به اونها زده و آسیب پذیرتر نسبت به حمله زمینی بکنه. ببینید هر چقدر که یک نیروی زمینی، حالا یک گروه شبه نظامی باشه یا یک ارتش تمام عیار باشه، از روی هوا بمباران بشه، در نهایت برای اینکه اونها از جای خودش ریشه کم بکنن باید نیروی زمینی درگیر بشه و اینجا خب چون آمریکا نمیخواد که نیروی زمینی خودش رو درگیر بکنه، برای اینکه حوثی‌ها رو از سواحل دریای سرخ به ویژه منطقه حدیده عقب برونه، باید نیروی زمینی این کارو بکنن و گزارش‌هایی هم هست که حدود 80,000 نیروی یمنی با پشتیبانی عربستان و امارات این کار رو ممکنه هر زمانی شروع بکنن. در اون صورت واقعا حوثی‌ها تحت فشار شدیدی قرار میگیرن. تا حالا من یادم نمیاد که اینقدر نیرو به یک باره با هماهنگی درگیر شده باشن حوثی‌ها. البته حوثی‌ها هم جنگجویانی هستن که چون در منطقه رو خوب میشناسن، طبیعتا جنگ سختی در به وجود خواهد اومد، ولی وجود ناوگروه هبینسون و ترومن و حالا احیانا امکانات دیگه نظامی آمریکا باعث میشه که این پشتیبانی هوایی با کارایی بسیار بالایی انجام بگیره، خیلی بیشتر از اون چیزی که عربستان در جنگ خودش با حوثی‌ها روی زمین می آورد و میتونه خیلی موثرتر باشه و امکانات اطلاعاتی بیشتری رو هم در اختیار نیروهای روی زمین انجام بده و اگر این هماهنگی بشه به وجود آورد بین عملیات‌ها، حوثی‌ها میتونن ضربات خیلی سختی رو ببینن از یک چنین حمله زمینی و هوایی مشترک. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. بلومبرگ گزارش داده نمایندگان وزارت خزانه‌داری آمریکا در دیدار با مقامات سنگاپوری هشدار دادند که دولت ترامپ فشار بر صنعت نفت ایران و خریداران چینی اون رو افزایش میده. مقامات آمریکایی گفتند تحریم‌های واشنگتن علیه تهران کم نمیشه و تمرکز آمریکا برای جلوگیری از فروش نفت ایران به پالایشگاه‌های کوچک خصوصی در استان شاندونگ چین بیشتر هم میشه. مریم رحمتی خبرنگارمون از نیویورک به ما پیوسته. مریم، چه میدونیم در مورد رایزنی‌های آمریکایی‌ها با طرف‌های سنگاپوری؟ فرود، موضوع اینه که ما هر روز داریم در مورد کمپین فشار حداکثری دولت ترامپ علیه جمهوری اسلامی اطلاعات بیشتری به دست میاریم. همونطور که تو گفتی، بلومبرگ گزارش داده که مقام‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا هفته گذشته با سفر به سنگاپور، قطب تجاری و مالی منطقه، مجموعه‌ای از جلسات خصوصی با بانک‌ها و شرکت‌های کشتیرانی برگزار کردند. بر اساس این گزارش، هدف اصلی این دیدارها افزایش فشار بر بخش نفتی ایران هستش و همچنین هشدار به خریداران آسیایی نفت جمهوری اسلامی. اون هم با یک پیام روشن این دیدارها انجام شده، اینکه آمریکا با این کار میگه که ما نه تنها تحریم‌ها علیه تهران رو لغو نخواهیم کرد، بلکه احتمال افزایش مجازات و تحریم‌ها هم وجود داره، به ویژه علیه شرکت‌های چینی که خریداران نفت ایرانند. به گفته منابع مطلع از این جلسات، تمرکز جدید آمریکا بر پالایشگاه‌های خصوصی در استان شاندونگ چین، منطقه‌ای که به یکی از اصلی ترین مقاصد نفت خام ایران تبدیل شده. در همین راستا ماه گذشته ایالات متحده آمریکا برای اولین بار یکی از این پالایشگاه‌ها به نام شرکت پتروشیمی شوگوانگ لوکینگ رو به دلیل خرید 500 میلیون دلار نفت ایران تحریم کرد. این اقدام در واقع بخشی از سیاست فشار حداکثری ترامپ علیه جمهوری اسلامی هستش. اون هم دقیقاً قبل از اینکه دور دوم مذاکرات میان دو کشور روز شنبه دوباره در مسقط برگزار بشه. اگرچه گفته میشه که اجرای تحریم‌های آمریکا در آسیا یکم سخته، چون خیلی از کشورها این تحریم‌ها رو به رسمیت نمیشناسن، اما خطر گرفتار شدن در دام تحریم‌های ثانویه باعث نگرانی
بانک‌ها و شرکت‌های بزرگ حمل و نقل شده. همچنین مقام‌های آمریکایی علاوه بر سنگاپور به هنگ کنگ و مالزی هم سفر کردند که این نشون دهنده استراتژی گسترده‌تری برای مهار درآمدهای نفتی جمهوری اسلامی ایران هستش که تلاش دارن که اون صادرات نفت ایران که در دوران بایدن به در واقع شماره بالایی رسیده بود اون رو محدود بکنن که این میلیاردها دلار به اقتصاد در واقع درآمد جمهوری اسلامی ایران ضربه خواهد زد. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی در نیویورک. مهدی مصلحی کارشناس بازار نفتم از لندن به ما پیوسته. آقای مصلحی، بارها با شما در مورد این صادرات نفت ایران به بازارهای چین صحبت کردیم. به نظر میرسه که یک تحرکاتی حالا داره صورت میگیره. چقدر واقعا سنگاپوری ها به نظرتون میتونن نقش بازی بکنن اگر آمریکایی ها بخوان متوقف یا بسیار محدود بکنن صادرات نفت ایران به چین رو؟ با درود به شما و بینندگان گرامی این برنامه، من یادآوری بکنم که ماه می گذشته، ماه می 2024 یک هیئت از خزانه‌داری امریکا رفتن به سنگاپور و رفتن به مالزی و خواستن جلوی این دفاتری که کارشون جعل اسناد نفتی جمهوری اسلامی هست رو بگیرن و مشابه همین کاری که دارن از محدوده دریایی این هر دو کشور برای کار حمل و نقل‌های نفتی ایران استفاده می‌کردن. اینا رو خواستن بگیرن، ولی من یادمه که نخست وزیر مالزی خیلی رسما اعلام کردش که ما به هیچ عنوان پای این تحریم‌های یک جانبه امریکا نمیریم و ما هرچی که از سازمان ملل بیاد ما بر اساس اون عمل میکنیم. یعنی کاملا جواب رد دادن. ولی این بار به هر حال مدیریت آقای ترامپ یک چیز دیگه دستش داره به نام تعرفه ها و این تعرفه‌ای که مؤلفه بسیار بسیار سنگینی هستش برای هر کدوم از این کشورها، به خصوص مالزی که قویاً نیازمند این هستش که در مبادلات بین تجاری بین چین و غرب بیاد بشینه و این تو اینجا میتونه بسیار سنگین باشه برای سنگاپور که کار مالی اینها رو کرد. یعنی ببینید توی شکل فعلی در حال حاضر کار سنگاپوریا صرفاً کار انتقالات مالی هست و کار مالزی کار این بودش که جعل اسناد این دفاتر 3 تا دفتر جعل اسناد نفتی در مالزی هستش، اینها رو داشت به هر حال اجازه کار بهشون میداد. ولی با این مؤلفه تعرفه ها دولت ترامپ میاد و به هر حال یک جانبه میاد میگه میخواد کاملا جلوی این رو قبل از اینکه بخواد یه کار فیزیکی انجام بده. کار فیزیکیش فکر میکنم که تنها این باشه که بیان فرض بکنید که یک ناوگان نیروی دریایی امریکا بیسته و بتونه تانکرهایی رو که نفت ایران رو داره حمل میکنه بتونه نگه داره. یعنی این عنوان آخرین نقطه میتونه باشه. ولی قبل از این کاری هستش که وزارت خزانه‌داری امریکا داره میکنه و دارن واقعا تنها منطقه‌ای که در حال حاضر چینی‌ها حتی برای شرکت‌های متعلق به دولت نمیخرن چیزی رو و فقط منطقه‌ای که خودشون میگن که شاندون هستش و این چیزی هستش که مستقلن و حالا تا چقدر مستقل باشه اینم در نظر بگیرید که تقریبا بخشی از پرداخت‌ها این از طریق بانک مرکزی چین پرداخت میشه. یعنی خیلی هم نمیشه گفت که اینها مستقل عمل میکنن. ولی به هر حال در حال حاضر جنگ تعرفه‌ها یک سلاح بسیار سنگینی شده برای اینکه بتونه دولت ترامپ بتونه اون خطوطی رو که میخواد پیش ببره بتونه ببره. ولی اگر فرصت هست من یک جمله ای هم فقط میخوام اضافه بکنم. بفرمایید. ببینید جمهوری اسلامی و خامنه‌ای تمامی زیرساخت‌های اقتصادی ایران، نفت ایران رو واقعا مصرف کردن تا این سال. واقعا این که میگم مصرف کردن در حال حاضر میبینیم که در داخل کشور گاز و برق و اینها نیستش به دلیل اینکه مصرف شده. از اون طرف هم اون نفتی هم که داره صادر میشه اکثرا مشکل اینو دارن که با آبشور مخلوط هستن که این واقعا برای پالایشگاه‌های امروزی بسیار بسیار مشکله برای اینکه آبشور رو جدا بکنن. این پس مصرف شده. حالا این زیرساخت‌های اقتصادی ایران شده موضوع مذاکرات بین دولت‌های مختلف و واقعا باعث تأسف هستش در این مورد. ممنونم از شما مهدی مصلحی کارشناس بازار نفت از لندن با ما.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. اشاره بکنم که در این روزهای حساس مذاکرات وبسایت ایران اینترنشنال هم معمولاً به صورت مرتب خبرها رو لحظه به لحظه بروز میکنه. وبسایت ما رو هم از دست ندید، iranIntel.com. تا دقایق دیگر با بخش دوم برنامه 24 همراه شما خواهم بود.